سلام. امروز میخوام در مورد یه چیزی صحبت کنیم که تو کانادا از همه جای دنیا بزرگتره، خفن‌تره، اصلا یه چیزی که هیچ جای دنیا نمیتونی پیداش کنی. حدستون درسته. بحث امروز ما بحث شیرینه. نوید بزدی کمان. اوکی. سلام من بهرام ارجنگی هستم، مشاور ارشد املاک از شرکت ریمکس از تورنتو کانادا. در خدمتتون هستم با یه مکس ماندی دیگه. اگه مکس ماندی رو دوست دارین لطفاً با دوستاتون شیر کنین، کامنت کنین، لایکش کنین، برای دوستاتون بفرستین که ما بیشتر دیده بشیم و حرف دلمون بیشتر پراکنده بشه. افتاد. به صورت امروز دوشنبه 17 جون 2024 بحث امروز ما بحث شیرین تکسه یا همون مالیات. مالیات وقت گرفتن مالیاته. برای ما که ایران بزرگ شدیم از بچگی مالیات یه چیزی بود که توی کارتون رابین هود دیده بودیم. میدونستیم که دولت‌ها یا آدمای مزدور میان به زور از مردم عادی میگیرن و همین، هیچ چیز دیگه در مورد مالیات نمیدونستیم. اسمش هم همین تو کارتون رابین هود به گوشمون میخورد، مالیات. ولی وقتی رو اومدیم کانادا دلتون نخواد اینجا آشنا شدیم که یک مالیات چی هست اینجا به نام CRA or Canadian Revenue Agency که وقتی شما مالیاتت رو ندی رأس ساعت 9 صبح بهت زنگ میزنه. میدونی سرا برای اینکه در کانادا ما برای اداره مالیات 60,000 نفر کارمند مالیات داریم. یعنی برای یک کشور 40 میلیونی 60,000 نفر کارمند ما اداره مالیات داریم. حالا همسایه پایینیمون که همون امریکا باشه با یه اقتصاد بزرگتر و با جمعیت 341 میلیون نفر فقط 78,000 تا کارمند مالیات داره. اگر 341 میلیون رو تقسیم بر 78,000 تا کنیم می‌بینیم به ازای هر 4,371 نفر یک نفر مالیاتچی داره. حالا من اضافه تر دیگه چیزی نمیگم، به قول معروف خودت حدیث مفصل بخوان از این مجمل. ما تو کانادا انواع مالیات مختلف داریم. تعداد مالیاتمون انقدر زیاده که شما از رستوران ویتنامیز هست فای فی چیه وقتی میری اونجا یک کتابچه 1000 صفحه‌ای جلوت میذارن به عنوان منیو انتخاب کنی، تعداد مالیات‌های ما تعداد غذاهای اونها بیشتره. مثلا از انواع مالیاتی که تو کانادا داریم هستش مالیات درآمد، مالیات کربن، مالیات سرمایه، مالیات نقل و انتقال، مالیات استانی، مالیات دولت فدرال، مالیات HST، مالیات GST، مالیات کوفت، مالیات و دو تاش هست که تو این روزا خیلی بحث برانگیزه، مالیات کربن و مالیات کپیتال گین یا همون مالیات افزایش درآمد سرمایه‌ای. مالیات اولی که می‌خوام در موردش صحبت کنیم مالیات کربن هست. مالیات کربن مالیاتی که دولت فدرال کانادا روی سوخت‌های فسیلی بسته، مثل بنزین، مثل نفت، مثل گازوئیل، که قیمت این محصولات رو بالا ببره که مردم کمتر مصرف کنن که بتونه با اهدافی که داره در مورد آلودگی هوا زودتر برسه. تو برنامه قبلی در مورد مالیات کربن صحبت کردیم. اگر ندیدید برید اینجا ببینید. تو همین فاصله یه لایک هم بکنید ویدیوهای ما رو همین پایین، که در حقیقت این مالیات کربن رو دولت‌های استانی تقریبا تمام استان‌های کانادا به غیر از بریتیش کلمبیا که سیستم خودش رو داره معترضش بودن و از آقای ترودو خواستن که این مالیات کربن رو کم کنه، قطع کنه یا حداقل برای تابستون امسال این رو قطع کنه که مردم بنزین براشون ارزان‌تر بشه که بتونن بچه‌هاشون رو مسافرت ببرن این ور اون ور. که آقای ترودو هم که اصلا این حرفا به گوشش نرفت و اینا رو اصلا آدم حساب نکرد و گفت آقا از هر 10 کانادایی 8 تا کانادایی چک ریبیت کاربن تکس رو دارن میگیرن و پول بیشتری به جیبشون میره به نسبت پول اضافه‌ای که بابت بنزین دارن میدن. 8 out of 10 families in the jurisdictions across the country that have the federal price on pollution do better with the Canada carbon rebate checks they get every few months than it costs them. منم که فضولم این بحثا هی به گوشم میخوره. یک گزارش این وسط به گوشم خورد از مجلس کانادا که گفتم برم این گزارش رو نگاه کنم ببینم چی میگه، که حالا با هم دیگه بریم ببینیم این گزارش چی هست و در مورد کربن تکس چی میگه. این گزارش که از طرف PBO یا همون دفتر Parliamentary Budget Officer، دفتر در حقیقت کارگروه بودجه مجلس تهیه شده، اینو الان میریم توی وبسایتش میبینیم pbo-dbp.ca، میریم اینجا
این گزارش هستش، گزارش آنالیز توزیع مالیات کربن در برنامه کاهش گازهای گلخانه‌ای 2030 A Distribution and Analysis of a Federal Fuel Charge under 2030 Emissions Reduction Plan. خب اینجا میریم گزارش رو روی PDFش میزنیم، گزارش PDF رو باز میکنیم، اسکرول میکنیم میایم پایین صفحه 4. اولین خط نوشته Taking into consideration both fiscal and economic impacts, we estimate that the most households will see a net loss. یعنی دقیقاً برعکس اون چیزی که آقای ترودو داره میگه. آقای ترودو داره میگه پول بیشتری شما دارین میگیرین، ولی گزارش در حقیقت بودجه مجلس، این کارگروهی که در مورد بودجه مجلس هستش دارن میگن که آقا مردم بیشتر پول از دست میدن تا اینکه پول به دست بیارن. خب تازه اگه نگاه کنید توی صفحه اول گزارش، صفحه بالا میگه که آقا این به روی اکانومی ما تاثیر خواهد داشت، جاب لاست میکنیم، یعنی در حقیقت کار از دست میره، درآمد مردم کمتر میشه، سفره مردم کوچیک‌تر میشه. ولی همونجوری که گفتم آقای ترودو اصلا کلا با این چیز کار نداره، کار خودش رو انجام کنه. من مجلسی آدمم، من همنشین نماینده مجلسم. حالا از اینا بگذاریم که این محاسبات بر اساس محاسبه نرخ گرون شدن نرخ مستقیم بنزین و گاز و گازوئیل هست. اینا در حقیقت تاثیر تورمی بالا بردن نرخ بنزین و در حقیقت گاز رو حساب نمی‌کنن که اون کشاورزی که داره غذا در حقیقت تولید میکنه، مواد غذایی داره کشاورزی میکنه، وقتی بنزینش گرون میشه اون هم مواد غذاییش رو میبره بالا. اون کامیونداری که این مواد غذایی رو جابجا میکنه وقتی هزینه بنزین و گازوئیلش میره بالا اونم گرونتر میکنه. اون توزیع کننده هم همینطور به تدریج گرونتر میکنه. اون مغازه دارم به تدریج گرونتر میکنه. یعنی همه اینها تاثیر تورمی داره پشت سر هم دیگه. و آقای ترودو با یه چک $122 در هر 3 ماه میخواد این مسئله رو حل کنه و کلی هم دارن سرش دعوا میکنن و به هیچ جایی هم نرسیدن. حالا نظر شما در مورد مالیات کربن چیه؟ شما برای ما این زیر بنویسین توی کامنت ها ببینم نظر شما چیه. از مالیات کربن بگذریم میرسیم به مالیات کپیتال گین یا مالیات درآمد سرمایه‌ای. حالا ببینیم مالیات کپیتال گین چی هستش. البته صحبت‌های من رو به عنوان یک اطلاعات عمومی فرض کنید. اگه کار مالیاتی دارین حتما با یه حسابدار خبره مشورت کنید. مالیات کپیتال گین مالیاتی هستش که شما وقتی که یک کالای سرمایه‌ای رو مثلا ملک، مثل سهام اینا میفروشی و روش سود میکنی، بر اساس اون سودی که کردی باید بری به دولت کانادا مالیات بدی. حتی وقتی شما یه بیزنسی رو میفروشی بر اساس سودی که رو اون فروش بیزنس کردی این کپیتال گین بهتون اعمال میشه. حالا فرض کنیم شما یه ملکی خریدی سال 2014 $500,000، امسال داری میفروشیش سال 2024 $1,100,000. در طول این 5-6 سال 10 سالی که مثلا داشتی $100,000 خرج اینجا کردی، سقفش رو عوض کردی، این کارو کردی، پول مشاور املاک دادی، برای اجارهش پول فلان کردی. بعد صورت این هزینه ها رو که برای نگهداری این خونه دادی رو کم میکنی و میگی که آقا من اینو $500,000 خریدم، $1,100,000 فروختم، $100,000 هزینه هم بوده، پس $1,000,000 خالص دستم اومده که از اون 1,000,000 در حقیقت $500,000 قیمت خرید اولیه هم بوده، پس شما $500,000 سود کردی. در قانون قبلی ما که تا 25 جونه در حقیقت در قانون قبلی اینجوری بود که دولت میومد میگفت آقا این $500,000 که شما سود کردی 50% رو بهت میبخشم، کاری باهات ندارم، 50% دیگه‌اش $250,000 رو میبرم و به حقوق و درآمد اون سال اضافه میکنم و بر اساس اون از تو تکس میگیرم. یعنی کسی که اون سال $50,000 حقوق گرفته با $250,000 سود میشد $300,000 و بعد میرفت بر اساس $300,000 حقوق میداد که در استان آنتاریو کانادا یه چیزی هولوش $150,000، یعنی 50% اون پول رو به عنوان مالیات میداد به دولت کانادا. حالا دولت میگه به جای اون 50% که 50%ش رو میبخشیدم به 50%ش رو مالیات میگرفتم، 66%ش رو میبرم و به عنوان پولی که شما باید مالیات روش بدی حساب میکنم. خب این فقط در مورد اشخاصه. به کمپانی و شرکت ها که میرسه اصلا $250,000 هم مفهوم نداره. از همون 1 قرون اولش، 1 قرون نه، 1 پنی نه، 1 سنت اولش شما مشمول مالیات هستی.
و باید بر اساس اون 66% سودی که میکنی رو باید بدی. حالا اتفاقی که هست چی میفته؟ حالا اتفاقی که میفته چی هست؟ اتفاقی که میفته اینه که پزشکان، دندان پزشکان، وکلا، همه کسایی که کارهای پروفشنال حرفه‌ای دارن میدونن که توی اونتاریو اینا برای اینکه در حقیقت یه بازنشستگی برای خودشون جور کنن و یه مقدار هزینه‌هاشون رو بتونن در حقیقت راید آف کنن از مالیاتشون، اینا کورپوریشن تأسیس میکنن و تمام این مطب و آفیس پزشکی و آفیس دندان پزشکی و آفیس وکالت و اینا تحت کورپوریشن هست. تمام 25 سال 30 سال اینا کار میکنن که یک مطبی رو درست کنن که سر بازنشستگی وقتی 65 سالش 70 سالش شد اون پزشک بتونه اون مطب رو بفروشه و به یه دکتر جوان دیگه‌ای بفروشه و بیاد بیرون بره استراحت کنه. حالا فروش اون مطب مشمول مالیات کپیتال گینه. و اتفاقی که افتاده اینه که خیلی از پزشکا تو این بحبوحه کمبود پزشک حالا میگن اصلا ما چه کاری بیایم اینجا تو این مملکت وایسیم اینجا کار کنیم، میگه جمع کنیم بریم امریکا، ولکن بریم امریکا. Accountant Don Carson says that change for doctors could have a big impact. Could mean that there's less money available for retirement for our family doctors, which just further make it less attractive to practice in Canada. Some politicians have also been raising concerns about what the change means for doctors and Canadians. They're going to get hurt the most. And everyone else that builds up a business, you try to sell it, they're going to get gouged as well. I cannot think of a better way to disincentivize physicians to work, to decrease productivity, and to harm our already strained healthcare system than to increase taxes on doctors who worked so hard during the pandemic on their retirement funds, on their children's education, and any sort of livelihood that they were working so hard to have. این مالیات کپیتال گین رو هم هفته پیش تو مجلس انقدر دعوا شد سرش در حدی که آقای پیر پالیف 17 دفعه از خانم کریستیا فریلند پرسید که آقا خانم شما این رو قبول داری که تو اون قانون بنویسی که این مشمول این دکتر، مشمول این خیاط، این مشمول این جوشکار نمیشه که سالی یه بار مثلا یه پراپرتی رو میفروشن، ولی 17 دفعه این مسئله رو مطرح کرد و هر دفعه خانم فریلند از زیرش در رفت. Once again, will she amend her bill to say that no one who is in the bottom 99.87% of income earners will pay any new tax increase whatsoever? Yes or no? Mr. Speaker, I want to quote some interesting words that were stated in this House of Commons. I just have a very simple question. Just gave that minister more than 20 opportunities to prove that what she was saying was true. I asked her and she refused if she'd give an exemption to her tax hike to carpenters, farmers, fishermen, plumbers, union workers, restaurant owners, electricians. She said no. She said no to exempting people who earn less than $120,000 a year. Why? Because we know that that's exactly who she's going after. She's going to rob the people who pay the bills in this country to pay for her obese and out-of-control spending. Why won't she finally end the rip-off? خانم کریستیا فریلند خیلی رطوبتی سعی میکنه این رو جا بندازه که طبقه خیلی کوچیکی از مردم کانادا که درآمد بالای $250,000 دارن مشمول این مالیات میشن. Only 0.13% of Canadians with an average annual income of $1.4 million will be affected by this change in any given year. ولی واقعیتش اینه که این اتفاقاتی که میفته، یکی مطبشو میفروشه، یکی خونهشو میفروشه یا خونه دومشو میفروشه، اتفاقی نیست که هر سال اتفاق بیفته. میبینیم که یه آدمی که درآمدش $50,000 و یک بازنشستگی که اصلا شاید $40,000 در سال هم درآمد نداشته باشه، یک خونه خریده بوده 30 سال پیش برای بچهش نگه داشته بوده، امروز که میخواد بفروشه حالا مشمول کپیتال گین میشه و دولت اونو به عنوان یک آدم پولدار داره نگاه میکنه که تا خرطناق بعد ازش مالیات بگیره. در صورتی که خیلی از مردم میدونن که اینا خیلی مردمان عادی هستن و این اتفاق خیلی عادیه که مخصوصا تو نسل قبل از ما وجود داره که اینا یه کاتج داشته باشن، یه اینوستمنت پراپرتی داشته باشن که حالا که به سن پیری رسیدن میخوان اینو بفروشن و پولا رو استفاده کنن. Diachin was told she must pay $40,000 in capital gains taxes. I
I said, are you kidding? Are you kidding? I'm on pension. Like, how am I going to pay for that? The government said changes to the capital gains system will only impact Canada's richest citizens. We're making Canada's tax system more fair by ensuring that the very wealthiest pay their fair share. Liz, are you rich? Are you kidding me? I'm 93 years old. Like, who's going to give me a mortgage? همین زورا رو دولت میزنه، میگه که آقا ما پول لازم داریم که به طبقه متوسط و کم درآمد جامعه کمک کنیم و سرویس بدیم. من به شخصه به عنوان کسی که تو این جامعه زندگی میکنم معتقدم که دولت فدرال انقدر ریخت و پاش داره، انقدر خرج و ورج بی خود داره که اگه فقط یه مقدار افیشنت‌تر یا بهینه‌تر دولتش رو اجاره کنه و خرج‌های اضافهش رو کم کنه، نه تنها پول کم نمیاره بلکه پول هم اضافه میاره و میتونه تو جیب هر کانادایی پول اضافه تری هم بذاره. این نظر شخصی منه. شما هم نظرتون رو برین توی کامنت ها بنویسین ببینیم که شما نظرتون چیه در این مورد. اول از همه تشکر میکنم از آقای ترودو و خانم کریستیا فریلند که اگر نبودم ما اصلا برنامه‌ای نداشتیم، و دوم از شما بینندگان عزیز تشکر میکنم که شما ما رو حمایت میکنید، تماشا میکنید، لایک میکنید و برای دوستاتون میفرستید. البته من از همه دوستان عزیز عذرخواهی میکنم. در هفته گذشته ویدیو هفته گذشته 25% رو چندین بار من 25% گفتم. به عنوان یک کسی که درد مورگیج رو احساس میکنه من خودم میدونم خودم 25% نیست 25%، ولی خب دیگه بازم تشکر میکنم از تذکری که دادین و دردش رو شما هم میدونم احتمالاً تحمل میکنین که اینقدر دقت داریم بهش. تا هفته آینده خدا نگهدار. که آقای ترودو هم که اصلا کلا به کتفشون هم حساب نکردن و کل 66% رو مشمول مالیات میکنم. آقا این فارسی انگلیسی حرف زدن مصیبت ها. تا مکس ماندی دیگر خدا و خدا نگهدار. آقا من همیشه نخراب کنم. تشکر میکنم مرجان.